سلام بچه ها، خوش اومدین به این ویدیو. توی این ویدیو میخوام درباره یکی از خفن‌ترین سبک های مهاجمی توی ای فوتبال رو براتون توضیح بدم. این سبک اسمش هست تارگت من. بچه ها، شما توی این ویدیو با نقاط ضعف و قدرت تارگت من و توی چه ترکیب و سیستم هایی میتونه بهترین عملکرد رو داشته باشه آشنا میشید و همچنین چند بازیکن که توی این سبک توی ای فوتبال بازی میکنند رو بهتون میگم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. خب بچه ها، اول از همه بریم سراغ معنی کلمه تارگت من. بچه ها، معنی کلمه تارگت من به معنای مهاجم هدف هستش. مهاجم هدف یا همون مهاجم نوک اصلی. نقش اصلیش بچه ها اینه که تو نوک حمله بیسته، توپ‌های بلند یا پاس‌های مستقیم رو نگه داره تا بقیه مهاجم ها یا هافبک ها برسن و یا خودش با قدرت بدنی و جایگیری مناسبش گل بزنه. ببینید بچه ها، تارگت من برخلاف گل پوچر که توی فضا قرار میگرفت، تارگت من خودش بچه ها فضا سازی میکنه، هم برای هافبک های هجومی و همچنین برای مهاجم کنارش. خب بریم سراغ ویژگی های اصلی یک تارگت من. بچه ها، تارگت من باید قد بلند، قدرت بدنی بالا. ببینید بچه ها، تارگت من باید بتونه در نبردهای هوایی برنده بشه و مدافع رو از توپ دور کنه. کنترل توپ و حفظ مالکیت وقتی به توپ میرسه. بچه ها، تارگت من باید بتونه توپ رو حفظ کنه تا بقیه بازیکن ها برسن و همچنین تمام کنندگی قوی. ممکنه بچه ها موقعیت زیادی گیرش نیاد، ولی وقتی داره میتونه بازی رو براتون در بیاره. یه نقطه ضعف که داره سرعت و قدرت دریبلینگش پایینه که با قدرت بدنی و همچنین قد بلندش جبران میکنه براتون. اما بهترین شرایط برای استفاده از تارگت من چیه؟ بهتره بگیم چه موقع است. موقعی که تیم حریف دفاع فشرده یا عمیق داره، وقتی فول بک ها و وینگر های سانتر زن و سرعتی داری توی ترکیبت، وقتی سبک بازیت هم بر پایه ضد حمله و توپ های بلند باشه، یه تارگت من برات عالی عمل میکنه. خب بچه ها، پس از اول نقاط قوتش رو مرور میکنیم. یه قدرت بدنی بالا، کنترل توپ عالی در فشار زیاد، توانایی گلزنی با ضربه سر، کمک به تیم در حفظ توپ و ایجاد موقعیت. و اما نقطه ضعفش که یکیش بود سرعت کم، تحرک پایین، مناسب نبودن برای تاکتیک های تیکی تاکا و پاسکاری سریع. خب بچه ها، بهترین ترکیب به تیمی برای تارگت من کروسینگ پلی و همچنین لونگ بال کانتر هستش. اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودی، لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. و حالا بریم اسم چند بازیکن که توی این سبک توی ای فوتبال بازی میکنند و بهتون بگم. هالند، ژیرو و همچنین لوکاکو، دروگبا توی این سبک فوق‌العاده‌ان. خب بچه، حالا شما هم توی کامنت ها بهم بگیم از چه سبک مهاجمی خوشتون میاد و از چه سبکی استفاده میکنید. تا درودی دیگر، بدرود.